درود دوستان عزیزم، فتانه هستم. به کارگاه شمسازی من خوش اومدید. آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم آموزش شمع نیمرو هست. کانال منو سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن شمع نیمرو که جز شمع‌های خوراکی به حساب میاد، یه سری وسایل هستش که الان بهتون معرفی میکنم. اول پارافین سویا وکس یا 1% یا 3%. مقدارش رو وزن کردم حدود 50 گرم. نیاز هستش، رنگ ها هست، رنگ سفید، رنگ نارنجی برای خود تخم مرغ قسمت زردش، برای قسمت زرده تخم مرغ پارافین ژله‌ای و اون قسمت وسطش رو که باید یه قالبی بزنیم. بچه‌ها من این قالب ماکارون رو داشتم دارم ازش استفاده میکنم. شما اگه هر قالب دیگه‌ای که به صورت گرد باشه و قالب سیلیکونی باشه میتونین استفاده کنید. فتیل قیچی و یه ظرف فویل یک بار مصرف هم داشته باشین، داخلش آب بریزین. این ظرف تا نصف من آب سرد ریختم اینجا گذاشتم که مراحل کار رو بهتون آموزش بدم. ابتدا برای شروع کار سویا وکس یا 1% یا 3% میذاریم به طریق بنماری که ذوب بشه. پارافین رو گذاشتم به طریق بنماری که ذوب شد. حالا رنگ سفید رو داخلش میریزم. هم میزنم که رنگ داخل پارافین حل بشه. حالا اینجا رو دقت کنین. داخل لیوان کاغذی ریختم. اینو به این صورت لیوان کاغذی این قسمت جلوشو تیزش میکنم و داخل این آب سرد خوب نگاه کنین. به صورت دورانی و گرد تا هر اندازه‌ای که دوست دارین که اون قسمت بیرونی نیمروتون بزرگ باشه میتونین اینو بریزین. میتونین یه مقدار بهش لبن بدین، طبیعی ترش کنین. منتظر بمونین که این کاملا خشک بشه. تو این فاصله که این پارافین سفیدمون داخل آب کاملا بسته بشه، پارافین ژله‌ای رو میذارم رو حرارت مستقیم و با حرارت خیلی کم ذوب بشه. خب پارافین ژله‌ای ذوب شد. حالا یه مقدار رنگ زرد بهش اضافه میکنم. حالا میریزم داخل یکی از این قالب‌های شمع ماکارون. میریزم داخل لیوان کاغذی که برام ریختن راحت تر باشه. داخل یکی از این قالباش میریزم. اینو بهش زمان میدم که کاملا خشک بشه. خب بچه ها اینو من از داخل این آب در میارم. این خشک شده. این قسمت پایینش، اینم قسمت بالاش. بچه دقت داشته باشید که وقتی که میخواین پارافین رو یعنی پارافین سفید رو میخواین داخل اون ظرف یک بار مصرف روی اون آب سرد بریزید، یه مقدار حالت ضخامت داشته باشه که این خیلی شکننده است. به خاطر همین زیاد نازک سعی کنین که نریزین که وقتی میخواین بردارین تو دستتون چند تیکه نشه. الان این قسمت بالاش رو نگاه کنین خوب ببینید یه سری برجستگی هایی داره. اگه بخواین با دستتون بردارین ممکنه که این یهو چند تیکه بشه. اینو بذارین روی صفحه کارتون و بعد یه مقدار قسمت بالاشو ترش بگیریم. این ترش باعث میشه که این ذوب بشه. یک دست در میاد. این نکته هستش که باید دقت کنیم. خب اینو الان از داخل این قالب ماکارون در میارم. حالا این قسمت وسط نیمرو قسمت سفیدیشو من یه مقدار ترش میگیرم.
و بعد این نارنجی رو میذارم قسمت وسطش. حالا خود این نارنجی هم یکم ترش میگیرم که یه مقدار مثلا حالت نیمه عسلی باشه. حالا قسمت وسط این زرده تخم مرغ رو با این وسیله سوراخ میکنم. حالا این فتیله رو قسمت وسطش میذارم. اینم از شمع زیبای نیمرویی. درست کردنش بسیار راحته، مخصوصا اونایی که تازه شمعسازی رو شروع کردن. دوستان عزیز، آموزش امروز شمع نیمرو هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. ممنونم که تا آخر این ویدیو با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوال هم اگه داشتید کامنت بزنید. تا ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.